هست. فهیمه سلام علیکم. ای وای ببخشید. سلام. تو اینجا چی کار میکنی؟ اومدم شیشه عینک مادر رو عوض کنم. درستش کردم و دیگه داشتم میرفتم خونه. بیا من میرسونمت. نه ریکشا میگیرم میرم خونه. چرا با من غریبی میکنی فهیمه؟ من اینجام بعد تو با ریکشا بری؟ غیرت من هیچ وقت قبول نمیکنه، اجازه نمیدم. بیا. ببین هر چقدر فاصله بین ما زیاد شده باشه نمیشه کتمان کرد که رابطمون خیلی نزدیک بوده. همه یه بچگی نوجوانی با هم دیگه به خنده و بازی گذشت. چه شیطونیایی که نکردیم. چطور اونا رو فراموش کنم؟ بیا میرسونمت. بجم. ببین هاجر، تو باید حتما از فهیمه عذرخواهی کنی. چی؟ من برم از فهیمه عذرخواهی کنم؟ چرا فکر کردی که من میرم از فهیمه عذرخواهی میکنم؟ به خاطر رفتاری که دیروز باهاش کردی حتما باید ازش عذرخواهی کنی. این فکر رو از اون سرت بیرون کن نجیب احمد که من از فهیمه عذرخواهی کنم. فهیمه منو گول زده و عذابم داده. بعد تو میگی برم و جلوش خم و راست بشم؟ تو این خونه نه قبلا از این خبرا بوده و نه حالا. از این خبرا بوده یا نه؟ اما حالا حتما هست. هاجر کل زندگی تو این شده که باید عذاب بکشی. همون شوهری که زندگی تو به پاش ریخته بودی امروز داره بهت میگه از دشمنت باید عذرخواهی کنی. باورم نمیشه. ای خدایا، چرا قبل از اینکه این روزا رو ببینم منو نبردی؟ چرا خودتو نفرین میکنی هاجر؟ با مرگ من چی به بقیه میرسه؟ فقط راه نجیب باز میشه. آخه مردا همینن دیگه. 2 دقیقه بعد مرگت را میافتن میرن و یه زندگی جدید تشکیل میدن. تو خونه ای که من همه عمرم قدیه خدمتکارم ارزش نداشتم، حالا اون بیاد بشه ملکه؟ نه اصلا نمیذارم اینطوری بشه. هاجر نمیخواد به مرگ فکر کنی، به فکر زندگیت باش. به چی دارین فکر میکنین مامان؟ دارم دیوونه میشم. برو از بابات بپرس. خب شما بگین چی شده؟ آخه بابا چه شده؟ از صبح قیافه گرفته، نه غذایی نه آبی، هیچی نخورده. بوتیکم نرفته. رفتم بهش بگم بیا غذا بخور که همه چی رو سرم خراب کرد. بهم میگه اگه از فهیمه عذرخواهی نکنم زندگیمون تموم میشه. برو از بابات بپرس. این حرف یه آدم عاقلی که اون بهم زده. آخه من چرا باید برم از دشمنم عذرخواهی کنم؟ به نظرم بابا حرف درستی زده. چی؟ تو چی گفتی؟ مامان شما باید از خاله فهیمه عذرخواهی کنین. به نظرم اصلا کار درستی باهاشون نکردی. عقل سر جاش نیست امجد. داری به مادرت میگی که برو جلوی یه زن غریبه زانو بزن و ازش عذرخواهی کن؟ تو خجالت نمیکشی؟ من تو رو واسه همچین روزی بزرگ کردم بی چشم و رو. ای بی حیا. چه اشکالی داره؟ کسی که عذرخواهی میکنه پیش خدا اجر داره مامان. تازه کسی با عذرخواهی بزرگ و کوچیک نمیشه. حرف بی خود نزن.
تو خجالت نمیکشی؟ به جای اینکه تو این اوضاع سخت کنار مادرت باشی میخوای جلوی همه مادرتو ذلیل کنی؟ مامان شما قبول کنین یا نه؟ تقصیر خود شماست. تو این مورد من کاملا طرف بابام. برو از اینجا گم شو تا سیاه و کبودت نکردم. گم شو. حالا برا من همدرد باباش شده. بی غیرت. اینم از بچه های بی حیای امروز. همشون کلا دیوونه شدن.